هنوز نه. ولی دوران آخرشه بالا
یه اسب بالای بالا میریم، بالای بالا میریم. بچه باباشو همه میتونیم بگیم دانه چای بفرمایید. از دو طرف میره. من راه برم از دو طرف. واژه ماسوره از قلمرو فرق می‌کنه. چند تا اتاق داره؟
چی daha turş sen ne bilirsin sen من ملس شد شیرین نیست شیرین دیگه خود بیشتر هر جا بگن همین رو میگن بیشتر مثلا شیرین تر بخره این بندازی بندازی که بابا باید دیدن میخواد این با دیدن واقعی باشه آره دیگه آره ذرت دوست داری؟ بگیریم ذرت؟ نه؟ الان میخوره الان میخوره نه؟ ذرت دوست داری؟ هارمن کارگر غذا بخورید بعد از اون باید